خب بریم به محضر این پیامبر عظیم الشأن حضرت سلیمان نبی که هم پیامبر بودن، هم از بزرگان و ثروتمندان و پادشاهان بزرگ در تاریخ ازشون در داستان‌های عبری و داستان‌های اسلام نام برده شده. خب نزدیک بشید، سلام عرض کنید، احترام بذارید. بله، نزدیک شدم. ایشون روی یه تخت بزرگ طلایی نشستن و یه پرنده روی شونه‌شونه و اشاره میکنن که روی یه صندلی بشینم روبروشون و منتظرمون بودن. بسیار هم عالی. من بسیار سپاسگزارم که اجازه دادن که ما به محضرشون برسیم. قطعا همون جوری که طبق این بازه زمانی که من در لایو ها و در واقع در هیپنوتیزم های دریافتی قرار میگیرم، چیزی که به من گفته شده اینه که در بالا اجازه داده میشه و اون ایده و اون مسئله به ذهن من میاد و من با مدیوم ها و افرادی که در این ارتباط ها میتونن قرار بگیرن قرار میگیریم و در کلاس انرژی درمانی ریکی این ایده به ذهن ما اومد که یک هیپنوتیزم دریافتی داشته باشیم و ایده‌ای که به ذهن من اومد راههای کسب موفقیت مالی بوده و چه بهتر افرادی که در واقع توی زمینه موفقیت از بزرگان موفقیت دنیا بودن. من خدمت حضرت سلیمان نبی سلام عرض میکنم و بسیار خوشحالم که اجازه داده شد ما در محضر ایشون باشیم. ایشون هم برای شما سلام دارن و میگن این ایده از یک هفته قبل داشته برای شما می اومده و امروز تایید شده که امشب به حضورشون برسیم. بسیار هم عالی. و دوستان عزیز، فقط من این رو به شما بگم که این هیپنوتیزم دریافتی رو ما الان یک بامداد هست، یک نیمه شب هست که ما شروعش داریم میکنیم که حالا تا چه بازه زمانی طول بکشه نمیدونم، ولی به عشق شما عزیزان و با همراهی مدیوم های محترم ما داریم این کار رو انجام میدیم و لطف و عنایتی که کائنات و اساتید مقرب و حالا کسانی که ما اجازه شرفیاب شدن خدمتشون رو داریم داده میشه. خب من از جانب خودم و تمام کسانی که این پیام رو میشنوند از حضرت سلیمان نبی سپاسگزارم و خوشحال میشم که ما رو همراهی کنید با پاسخ به سوالهایی که از شما پرسیده میشه. سوالها رو پاسخ میدن و میگن که میدونن چقدر برای انسان‌های الان این ضرورت داره و امیدوارن که امشب آگاهی خوبی به همه عزیزان با پاسخ دادن به این سوالها برسه. بسیار سپاسگزارم. اولین سوالی که من از شما میپرسم، خب خیلی سوال پرسیده شده در بازه زمانی حدود 4 ساعت، بیش از 300 سوال برای ما فرستاده شد که دیگه ما فقط تونستیم 50 تا از اونها رو گلچین کنیم که البته سوالات بعضیا تکراری بود از شما بپرسیم. آیا روح که برای تجربه زمینی میاد اجازه داره که موفقیت‌های مالی به دست بیاره و پولدار شدن برای ما آیا مجاز هست یا نه؟ چون متاسفانه در بعضی از مکاتب و فرهنگ‌ها فقر رو یه جورایی میشه گفتش که از لحاظ حالا چجوری به شما میگم فضیلت میدونن، از لحاظ حالا اون مکاتب فقر فضیلته. این رو من از شما ابتدا میپرسم، آیا روح میتونه موفقیت‌های مالی به دست بیاره و این اجازه رو داره و یا آیا فقر فضیلت هست یا نه؟ ایشون میگن که اگر روح در تجربهش انتخاب کرده باشه که تجربه پول داشتن رو روی زمین تجربه کنه، بله اجازه داره، مگر اینکه خودش آگاهانه از قبل انتخاب کرده باشه که
مسیری جدا، حالا یا تجربه دیگه مثل یک خطا یا مسیری مثل فقر رو انتخاب کرده باشه. البته اون خطایی رو هم که ما داریم میگیم چیزیه که به ذهن شما انسان‌های الان خطا میاد. ایشون اومده تجربه‌های مختلفی داشته باشه، ولی اگر تجربه پولداری رو انتخاب کرده باشه، بله به راحتی تو این مسیر قرار میگیره، چون اصلا طرح الهیش این بوده. و اینکه مگر شما انتخاب کرده باشید فقیر بودن رو، وگرنه فقر هیچ وقت فضیلت نیست، چون فقر خیلی محدودت میکنه. برای همین هر روحی هم حاضر نیست این تجربه رو روی زمین تجربه کنه و برای همین هم هست که فضیلت خیلی زیادی به اون روحی میدن که آمده باشه و فقر رو بخواد تجربه کنه. اگر کسی بخواد فقر رو تجربه کنه و اصول انسانی رو هم بتونه رعایت کنه، خیلی فضیلت داره و خیلی ارتقای روحی بزرگی پیدا میکنه. پس من چیزی که دریافت کردم اینه که کسی که انتخاب میکنه، البته خب سوال بعدی مطرح میشه که میگم کسی که انتخاب میکنه فقیر باشه اما فضیلت انسانی رو هم رعایت کنه، یعنی اون انسانیت، شرافت، وجدان و سالم زیستن رو در هنگام فقر تجربه کنه، اون فضیلته و عدم نارضایتی از موقعیت فقر. بله، احساس رضایتمندی از شرایطی که داره. درسته. حالا اینجا یک سوالی پیش میاد که ما خب خیلی از افراد توی این سوال گیجن، یعنی متوجه نمیشن که آیا روح من انتخاب کرده که فقیر بیاد یا این فقر زمینی که من نمیتونم به ثروت برسم و اسمش رو بذارم فضیلت. چطور ما متوجه بشیم کدوم فقریه که روح انتخاب کرده و کدوم فقر اینه که من حالا به واسطه ندانستن علم ثروتمند شدن به ثروت نمیرسم؟ دقیقاً یک تیکش رو توضیح دادم تو مرحله قبل، و اون این که اگر اون فرد رضایت داشته باشه از شرایط، یعنی اومده اونو تجربه کنه. ولی اگر این که رضایت نداشته باشه و خیلی کارها انجام بده برای این که بتونه به ثروت برسه، یعنی این که این روح راهش رو داره اشتباه میره و طرح الهیش رو زمین این نبوده، حالا گم شده و نمیتونه مسیر درستش رو پیدا کنه. پس ما با این سوالها میخوایم کمک کنیم به افرادی که مسیر رو گم کردن، دوست دارن ثروتمند بشن اما نمیتونن. بله، و این رو هم بگم درسته هر کسی یک رزق و روزی مشخصی داره و چون انتخاب‌های مختلفی داشته ممکنه پولدار شدن هم در طرح الهیش انتخاب نکرده باشه، اما الان که اومده ضرورت پول رو خیلی زیاد تو زندگیش برای خودش پررنگ میبینه، میخواد به پول برسه، در حالی که ممکنه برای یک آگاهی دیگه روی زمین آمده باشه و به پول زیاد نتونه برسه. پس حتما مسیر فقر نیست. اگر یک طرح الهی دیگه هم انتخاب کرده باشه ممکنه توی اون رزق و روزی داشته باشه اما پولداری نباشه. پس در واقع میشه گفتش که ثروت‌های کلان و ثروت‌های بیش از اندازه تصور آدم‌ها یا حتی ثروت‌های خاص در واقع در طرح الهی اون افراد هست، اما بقیه افراد هم به ثروت و اون تمکن مالی میرسن، اما ممکنه مثلا هر کسی بیل گیتس نشه، هر کسی آدم‌های پولدار دنیا نشه. باز هم یک اما وجود داره، این که ببینه از چه طریقی داره پولدار میشه. خیلی از کسانی هم که پولدار شدن به خاطر اینکه مسیر درآوردن پولشون طبق اصول انسانی و الهی نبوده، باز هم در طرحشون پولداری نبوده و براشون کارما داره. اما کسی که همه چی برای پولدار شدنش مهیا میشه، به راحتی ابزارها فراهم میشه و میتونه به ثروت برسه، کسیه که اومده پولدار شدن رو تجربه کنه. بسیار عالی. و اون یک مسئولیت خیلی مهم داره، این که اون پول و ثروت رو چطوری خرج خودش و دیگران کنه. اینها هم پرسیده آزمونش اینه
آیا از اون پول برای خودش و دیگران درست استفاده میکنه یا نه؟ پس فکر نکنید اگر طرح الهی پولدار شدن رو انتخاب کردید باز راه ساده ای رو انتخاب کردید. پس پولدار شدن هم مسئولیت خودش رو داره. بله. یک سوال پرسیدن آیا ما با ثروتمند شدن میتونیم بار معنوی خودمون رو برای رشد روح ایجاد کنیم؟ همینطور که گفتم در قسمت قبل، اگر با اون پول بتونی به خودت و دیگران خدمت کنی، کارهای خوب انجام بدی و خیر به دیگران برسونی، بله این میشه یک مسیر معنوی و دقیقاً این پولدار شدنه که تأیید شده است. درسته. به عبارتی میشه گفتش که من چیزی که درک کردم اینه قطعاً ما وقتی پولدار میشیم همه اون پولی که در اختیار ما گذاشته میشه متعلق به ما نیست. یعنی ما لزوماً در طرح الهی ما نوشته شده که شما تایید کنید یا تایید نکنید، من این رو میپرسم، چون ما یک قانونی داریم به نام قانون عشریه، 10% از درآمدت رو به نیازمندان اطرافت ببخش. و افرادی هم هستن خیر هستن، بیمارستان درست میکنن، مراکز درمانی درست میکنن، مراکز نگهداری ایتام نیازمندان رو درست میکنن و حالا کارهای خیر زیادی. و اینها آیا درسته پس مسیرشون و درسته که میگن بخشیدن از مال باعث ثروتمند شدن بیشتر میشه؟ اصلا این که طرح الهیشون برای پولدار شدن همین بوده. اگر جز این بکنن طرحشون رو کامل انجام ندادن. پس چرا بعضی از افراد با داشتن پول زیاد خسیسن و حتی حالا اونها به خیلی ها کمک نمیکنن با داشتن پول و اعمال نیکشون نسبت به بعضی های دیگه خیلی کمتره و یا حتی اصلا انجام ندن با اینکه پولدار هم مطمئن شدن؟ باشید کسی اگر از راه درست پول در بیاره قلبش انقدر نرم و رئوفه که نمیتونه ببینه کسی هست که بتونه با کمک کردن بهش مسیر زندگیش رو اصلاح کنه و در تعالی انسانی اون فرد بهش کمک کنه بدون اینکه عزت نفسش رو زیر سوال ببره بهش کمک کنه. اگر این فرد از راه درست پول رو به دست آورده باشه این کار رو انجام میده، وگرنه مطمئن باشید این از اون افرادیه که اصلا در طرح الهیش پولدار شدن نبوده و براش کارمای خیلی شدیدی در نظر گرفته شده. پس الزام وجود داره که ما همیشه بخشی از درآمدمون رو به افرادی که نیازمند هستن کمک کنیم بدون اینکه عزت نفس اونها رو تخریب کنیم، در واقع به نوعی که به اونها کمک بشه تا یک زندگی خوب و بهتری رو برای خودشون ایجاد کنن. و این هم هست اینجا اینو میگن که شما هر روزی که دارید میتونید این کار رو انجام بدید و باید انجام بدید. اگر خداوند برای شما روزی مقرر کرده اینکه محتاج نیستید و نیازمند نیستید، میتونید حتی با دادن یک شاخه گل به یک نفر اون رو خوشحال کنید یا یه تقدیری ازش بکنید. این کار رو بکنید. نذارید فکر کنید که اگر پولدار باشم باید این کار رو بکنم. این باعث میشه حس خوب انسان بودن در شما تقویت بشه و تعالی پیدا کنید و همین باعث میشه حتی آوردن یک لبخند روی لب یک انسان دیگه شما رزق و روزیتون بیشتر بشه. البته این رزق و روزی انواع مختلفی داره که مادیات یک بخش اونه. روزی مثل علم، مثل داشتن یک دوست خوب در کنارت وقتی مسئله‌ای داری، داشتن یک همسر خوب، یک خانواده خوب، اینها همه روزیه که خداوند برای شما انسان‌ها قرار داده. ولی متاسفانه روزی همیشه برای آدم‌ها با پول فقط معنی داده میشه. درسته. بسیار عالی. آیا راه‌های متفاوتی برای کسب موفقیت مالی وجود داره و در واقع میشه گفت این مسیرها برای آدم‌های گوناگون متفاوته؟ یعنی هر آدمی
میتونه مسیر رسیدن به موفقیت رو الزاماً مثلا این نیستش که من بگم من با دکتر بشم پولدار بشم، من باید مهندس بشم پولدار بشم، من حتما با طلا فروش باشم، بازاری باشم. آیا چنین چیزهایی وجود داره؟ 100% هر کسی فراخور استعدادهایی که داره میتونه درآمدی داشته باشه و این قضیه باعث میشه که بتونه تو مسیر مالی پیشرفت کنه. البته همینطور که میدونید بعضی از کارها درآمد بیشتری داره و اون کارها رو هم اون فرد استعداد داره درش. ممکنه یک نفر بره در بازار بخواد کاسب بشه ولی کاسبی بلد نباشه و حتی ورشکست بشه. این نمیشه بگه رزق و روزی ندارم. علم اون کار در وجودش نهاده نشده، یعنی اینکه روزی اون فرد از اون مسیر نبوده در طرح الهیش. برای همین همه آدم ها یک راه برای به دست آوردن روزی مالی دارن. درسته. پس اینجوری که من متوجه شدم ثروتمند شدن در واقع علم داره، علم ثروتمند شدن. 100%. آها. خب ما چطوری میتونیم علم ثروتمند شدن رو به دست بیاریم؟ و یه موضوع دیگه این که اینجوری که شما فرمودید پس برای هر انسانی رسالتی مشخص شده که اگر در رسالت خودش قرار بگیره میتونه موفق بشه و کسب روزی و موفقیت‌های عالی به دست بیاره. بله، شما با توجه به استعداد و علاقه‌ای که دارید دنبال یک شغل میرید و اینجا این مثال رو خدمتتون میزنم. همینطور که گفتید مثلا پزشکی یا مهندسی یا کاسبی، شما دنبال اون کار میرید، بخش خودتون را انجام میدید و اگر در طرح الهی شما پولدار شدن باشه اون موقع بهش میرسید، وگرنه چون تلاشتون رو کردید یک زندگی نرمال معمولی دارید. پس اگر هر کسی هم دکتر میشه الزاما قرار نیست اون دکتری اون رو به موفقیت‌های عالی برسونه، مگر اینکه اون پزشکی در استعداد و علاقه و طرح الهیش باشه. دقیقاً در اطرافتون هم این رو میبینید. پزشکای درست کاری که خیلی موفق میشن از نظر مالی یا هر کسی، و هستن کسایی هم که از خلاف به چیزی میرسن که ما همون اول این رو رد کردیم. بسیار عالی. پس این چیزی که بعضی از آگاهی ها قبلا هم به من گفتن اینه، پولدار شدن در زمین برای تمام روح ها مجاز هست، اما نه به هر قیمتی ما پول به دست بیاریم و نه هر مقداری. ممکنه که شما روزیتون مالی خیلی کم باشه، یعنی اینجا مسئولیت دیگه ای داشته باشین، ولی این باعث نمیشه که شما زندگی شرافتمندانه ای نداشته باشید. یعنی حالا فرض مثلا یک نفر مثل من، حالا به عنوان مثال خودم رو مثال میزنم، شاید من تقدیر الهیم اینه که آموزش بدم، حالا آموزش درس‌های معنوی، همین ارتباط‌هایی که به درد مردم بخوره، اما شاید تقدیر من این نیستش که یک شخصی مثل چه میدونم ایلان ماسک بشم تا یک ثروت آنچنانی به دست بیارم. آیا منظورتون اینه؟ یعنی ثروت من در اینه که یک علمی به دست آوردم، یک زن و بچه خوب و افرادی که در کنارم هستن انسان‌های خوبی هستن، این میشه ثروت من. و یک نکته دیگه ای رو هم اینجا اضافه کنم. بعضی وقتا شما ممکنه تو مسیر درست باشین و توی یه سن بالاتری به یک ثروتی برسید. پس این رو ما محدود نمی کنیم. این نیستش که روزی الان شما همینطور که ممکنه در آینده کم بشه، ممکنه زیاد هم بشه. این جزء اون علومیه که شما الان بهش دسترسی ندارید و همیشه بهتون میگن درست تلاشتون رو بکنید. این باعث نشه کسی ناامید بشه از رسیدن به مادیات، ولی این که مسیرش رو چطوری داره پیش میره چیزیه که بهش میتونه بهای روحی بده. یه ذره پیچیده بود، یه کوچولو باز میکنید؟ من معذرت میخوام، یه کوچولو این رو بازتر کنید. مثلا شما الان یک درآمدی دارید. بله. این که من منظورتون اینه که راه برای ثروتمند شدن به سن و سال نیست، یعنی یکی ممکنه در این مشخص نیستش که شما در آینده به همین درآمد رو داشته باشید. شاید بیشتر بشه، شاید درآمدتون بیشتر بشه، همینطور که گفتم شاید هم کمتر بشه. درسته.
درسته. پس سن و سال برای راه رسیدن به ثروت ملاک ممکنه نیست. شما انتخاب کرده باشین تا فلان سن اصلا فقر رو تجربه کنید، بعد یک زندگی عادی. و این هست که بعضی وقتا شما خودتون این مثال رو میزنید که طرف یک شب پولدار شده و جنبش رو نداشته. بعضی وقتا آدم ها لازم دارن همینطور که دارن تجربه به دست میارن ارتقای روحی پیدا کنن و به عبارتی ظرف وجودشون بزرگ بشه تا بتونن توی اون موقعیت عملکرد درستی داشته باشن. برای همین ممکنه یک نفر تو 60 سالگی یا 70 سالگی حتی پولدار بشه. هیچ محدودیتی نداره. بسیار هم عالی. آیا درسته روی کره زمین فراوانی بیش از آن چیزی که ما انسان ها نیاز داریم وجود داره؟ بله. و یک چیز هم بگم، هر چیزی که شما آرزو میکنین و میخواین هست. فکر کنید هیچی قرار نیست خلق بشه، اضافه بشه به جهان. یا در طرح الهیتون هست بهش رسیدن یا نیست. یا عملکردتون برای رسیدن به اون درست هست یا نیست. و چیزی جز این در زمین وجود نداره. یعنی آن چیزی که در تصور ما بیاد امکان رسیدن ما به اون وجود داره. مثلا یه مثال خیلی ساده. شما در اطراف خودتون ماشین های خیلی مختلفی دارید. بله. اگر شما آرزوی به دست آوردن یک ماشین خیلی مدل بالا یا یک برند خاص رو داشته باشید، شمایید که باید به اون برسید وگرنه اون وجود داره. و این قانون فراوانی رو تأیید میکنه. خب اوکی، توضیح پس من از شما میخوام. چطور میتونیم این باور رو درون خودمون ایجاد کنیم که من میتونم به اون ماشین برسم و سریع ترین راهی که میتونه به من کمک کنه تا این باور فراوانی درون من ایجاد بشه و من رو به اون ماشین یا هر آن چیزی که میخوام برسونم چیه؟ این که آیا به آسونی به اون میخواین برسید یا به سختی نشون میده شما اصلا باید به اون برسید یا نه. مثلا شما اگر یه ماشین رو بخواین به هر قیمتی یا با قرض یا با هر چیزی ممکنه بهش برسید. اما اینکه اگر در طرح الهی شما رسیدن به اون باشه به راحتی روزیش پیش برای شما میرسه. این نشونه اونه که اون بوده یا نه. و این رو خیلی تاکید میکنم چون اطراف شما فراوانی خیلی زیاده فکر نکنید به همه چیز باید دسترسی پیدا کنید. شما همینطور که گفتم هر کدومتون یک سقفی دارین چون برای یه تجربه ای اومدید. پس الزامی نداره، یعنی در طرح الهی همه ما ثروتمند شدن در حد عالی ممکنه نباشه. بله. ثروت رو پس شما در واقع تخص میکنید در موضوعات مختلف. ثروت مالی جداست، ثروت داشتن زن و بچه خوب، همکار خوب، کار خوب، خانواده خوب، در این اجتماع خوب زندگی کردن و حالا یا حتی یک همسایه خوب حتی داشتن. اینکه آبرو داشته باشید توی جامعه و اینکه دیگران روی حرف شما حساب کنند، این یک ثروته که هر کسی نداره. درسته. بسیار عالی. خب پس این شد تقسیم شدن ثروت و حالا ما میخوایم باز بریم جلو. بعضی‌ها باز هم شاید به این بسنده نکنن و دنبال راه‌های کسب موفقیت هستن. پرسیدن آیا فرستادن انرژی مثبت و افکار مثبت داشتن میتونه به روند کسب موفقیت مالی کمک کنه؟ البته من این رو اضافه کنم با داشتن کار، نه اینکه فقط ما بشینیم توی خونه فکر مثبت بکنیم و افکار مثبت داشته باشیم. کاری دارم و حالا میخوام اون کار رو با افکار مثبت رشد بدم. بله این امکان داره. و یک چیز محدودیت مالی نداشته باشید. شما اگر مشخص باشه حقوقتون چقدر در ماه، هر چقدر هم فکر مشخص داشته باشید و انرژی مثبت بفرستید، ممکنه یک بار یک شانس به شما رو کنه و از یک جای غیر منتظره یه پول به شما برسه. وگرنه چون حدتون مشخص شده مگر یک کار در کنارش داشته باشید که حد بازی داشته باشه. و اگر حد مالیتون بسته شده و خودتون میدونید مثلا اینقدر پول در میارید در ماه، نه نمیتونه براتون پیشرفتی حاصل کنه. پس حتما مهم هست که برای رشد مالی ما یک کار باز
کنار کاری که محدودیت مالی داره داشته باشیم. یا اصلا کاری باز داشته باشه، کاری که محدودیت مالی داره آها. از اول نرین سراغش. دنبال کارهای آزاد باشیم. بله. بعضی افراد خیلی کارها انجام میدن به بنبست میخورن. خیلی از اینها دچار بستگی ذهن میشن که دیگه خسته شدیم، هر کاری میکنیم دنبال شکست و ناامیدی میاد. اینها چه کار کنن؟ چه کار کنن این بستگی رو باز کنن و چطور اون مسیرشون رو پیدا کنن؟ همونطور که بهتون گفتم اصلا شاید در طرح الهیشون نباشه. این سوال کامل قبلا توضیح دادیم. خب یعنی طرح الهیشون اینه که هی بیان شکست رو تجربه کنن، هی بیان کارهای مختلف. اصلا شاید یک مسیر اشتباه رو دارن میرن و این شکست بهشون داره نشون میده شما برای این راه نیومدید. حتی مالی شاید از اون افرادی هستند که یک حد متوسط یا فقر رو قراره تجربه کنن و برای همین نشونه این که چطور تو مسیر هستی رو بهتون گفتم، این که به آسونی مسیر برات آماده بشه. آیا داشتن ثبات و موندن در یک شغل عاملی برای کسب موفقیت مالی میشه؟ به عبارتی در بازار میگن یک نفر میخواد به موفقیت برسه باید خاک بازار رو بخوره یا در یک کاری استمرار داشته باشه؟ سوال های اینطوری تو خیلی شبیه همش جوابش میشه. حتی اگر ثبات داره، شما تو بازار هم میگین یک نفر خیلی موفق جلو میره، یک نفر معمولی تره. خب اون نفری که خیلی خوب داره جلو میره تو مسیر پولداری بوده، ولی یک نفر که معمولی تره و درآمد آنچنانی نداره، ایشون اصلا تو اون مدار نبوده. باید مدارش رو عوض کنه از اون کار؟ نه، اصلا این که شاید روزیش همون قدره. یک شعری حضرت حافظ داره میگه بشنو این نکته که خود را ز غم آزاده کنی، خون خوری گر طلب روزی ننهاده کنی. یعنی واقعا روزی ننهاده، اگر من روزی مشخصی دارم و دنبال روزی بیشتر هستم و اون در طرح الهی من نباشه، خونم بخورم بهش نمیرسم. یعنی که خون دل میخوری اگر به اون چیزی که میخوای و در طرح تو نیست. که اگه بخوام برسم و نمیرسی. این خون دل خوردن یعنی این که این یه مقدار ذهن مردم رو متاسفانه درگیر میکنه و خیلی ها از این سوال به بنبست ذهنی میرسن که واقعا من چطوری میتونم بفهمم پولدار هستم، پولدار میشم، پولدار نمیشم. ولی باز ما داریم کامل طبق فرمایشات شما توضیح میدیم. چرا بعضی از افراد با اینکه در یک موفقیت مالی مناسبی قرار گرفتن اما یهویی شکست مالی میخورن و از دست میدن خیلی چیزها رو در زندگی؟ اون هم اومده این قضیه رو تجربه کنه. همینطور که گفتم یه نفر ممکنه اول فقر داشته باشه و جالب اینو نمیپرسن چرا یه نفر فقیر بعد پولدار میشه. این خوشاینده برای ذهن شما، ولی اینکه یه نفر پولدار بعد فقیر میشه شاید این رو انتخاب کرده، هیچ وقت شما نمیتونین بپذیرین. این رو یک بلا میبینید. ولی ممکنه که انتخاب کرده باشه که بیاد بعد از پیروزی و موفقیت‌های عالی شکست رو هم تجربه کنه. و این هم جزو افرادیه که اگر درست مسیر رو بره خیلی درجه و مقام بالایی پیدا میکنه، چون خودش رو نباخته، ناامید نشده، اونجا درست جلو رفته و الان هم داره درست رفتار میکنه در موقعیت جدیدش. آره، خیلی از افراد در این موقعیت‌های شکست‌های مالی و کاری متاسفانه دچار حمله‌های قلبی و سکته‌ای میشن که میمیرن. داشتیم افرادی که بعد از شکست مالی از دست دادن سلامتی و حالا حیاتشون رو. آیا تکنیک متافیزیکی برای جذب مشتری و پیشرفت مالی وجود داره که به ما آموزش بدید؟ البته باز هم تاکید میکنم که این تکنیک ها قطعاً باید همراه با داشتن یک کار باشه دیگه. یعنی من عاملی رو داشته باشم که بتونم اون عامل رو با تکنیک های متافیزیکی تقویتش کنم. آیا تکنیک متافیزیکی برای جذب مشتری و پیشرفت مالی وجود داره که به ما آموزش بدید؟ البته باز هم تاکید میکنم که این تکنیک ها قطعاً باید همراه با داشتن یک کار باشه دیگه.
یعنی من عاملی رو داشته باشم که بتونم اون عامل رو با تکنیک‌های متافیزیکی تقویتش کنم. چون یک چیز کاملا شخصیه، حتما باید با یک استاد این مسیر رو طی کنی. چون یک چیزی میشه که برای هر کسی روند خاصی داره. اصلا اول باید بررسی بشه که شما جز اون افرادی که قرار رزق و روزی زیاد باشه چطور بفهمی اینها و اینها رو. یک نفر باید در کنارت باشه که اون علم رو داشته باشه. این افرادی که میان میگن این علم رو آموزش میدیم به همه، اگر دقت هم کرده باشید همه به اون هدف نمیرسن. پس این رو من نمیتونم یک قانون کلی برای همه بگم. حتی بعضی وقتا به شهود اون فرد الهام میشه. مثلا یک نفر یک چیزی میخره بدون اینکه بدونه که این قرار گرون بشه توی زمین و باعث میشه همون خرید کردنش اون رو خیلی ارتقا بده. یا یک مثال ساده، یک زمین رو میفروشه که بعد میبینه اون زمین ناگهان خیلی رشد کرد. اصلا تو مدار اون نبوده. پس این رو نمیشه ما یک قانون برای آموزش دادن بذاریم و این اشتباه ترین چیزیه که دارن رو زمین رواج میدن. پولهای خیلی زیادی انسانها به راحتی میدن برای کسانی که ادعا میکنن به اونها ثروتمند شدن رو آموزش میدن. در حالی که هر فرد اگر شما در روزی مالیت ثروت نهاده نشده باشه چطور میتونی با این فرمول و تکنیک پولدار شی؟ اصلا برای شما نیست. درسته. یک فرمول رو و یک نسخه رو برای تعداد زیادی از آدم ها میپیچن. هیچ وقت نمیشه این کار رو کرد. اگر قرار باشه رزق و روزی شما زیاد بشه به خودتون مسیرها گفته میشه. یک نفر میاد پیشنهاد شراکت میده، یک ملکی رو میخرید، یه چیزی رو دارید بعد نگه میدارین و بعداً میفروشین، یک ایده جدید به ذهنتون میرسه. اینها همه اون فرمول پولدار شدن است که دقیقاً مثل زندگی و طرح الهیتون منحصر به فرده. درست. بسیار عالی. پرسیدن که طلسم و جادو و دعا و چشم نظر میتونه جلوی موفقیت مالی رو بگیره؟ چون بعضی از آدم‌ها اعتقاد دارن که برای من دعا گرفتن، من رو طلسم کردن، یا کسی اومده کاروبار من رو چشم زده. آیا چنین جریان‌های انرژی منفی و سیاه وجود داره؟ از شما انسان‌های دوپا هیچ بعید نیست که تو کار هم اختلال ایجاد کنید. پس همه اینها وجود داره. این رو میگم انسان‌های دوپا به خاطر این که توی موجودات دیگه هیچ وقت این حد از حسادت وجود نداره. هر کسی به روزی خودش بسنده میکنه و این صفت رو فقط برای گرگ میذارن که حریصه. اما بعضی انسان‌ها هستن که یا حرص یا بخل و یا حسادتشون باعث میشه در زندگی دیگران دخالت کنن و از جادوی سیاه یا دعاهایی که واقعا اول زندگی خودشون رو میبنده استفاده کنن. مطمئناً ضرر مالی یا جانی هم میخورن و نمیفهمند. فکر میکنن که طرح الهیشون این بوده یا یه آزمایشی هست که یه بدبختی رو تجربه کنن، در حالی که به خاطر دخالت کردن در زندگی دیگران این مشکل براشون به وجود اومده و تمام اینها روی زمین ممکنه. بسیار عالی. پس کلن میرن دیگه، میرن متاسفانه دعا میگیرن زندگی دیگران رو تخریب بکنن. آیا قانون جذب به تنهایی میتونه ما رو به سمت موفقیت مالی ببره؟ بهتون گفتم نه. اگر در طرحتون نباشه امکان نداره. در طرحمون نباشه. و اگر و دقت کردید بعضی انسان ها هیچ سررشته ای از هیچ علمی ندارند و آدم پولداری هستن. تو مدارشون بوده و بهشون به آسونی رسیده. آره شخصی. پس این چیزها رو اسم نذارید. اینها به نحوی الان شده دکون دستگاه برای اینکه شما پول خرج کنین برای به دست آوردن اینها. اگر یک نفر آمد و گفت بیا من بدون اینکه پولی از تو بگیرم این تکنیک ها رو به تو آموزش بدم، بهش اعتماد کنید.
وگرنه بدونید با گفتن این حرفهای شما اون داره پولدار میشه. این حرفها از شما اون داره پولدار میشه و داره از نیاز شما سوء استفاده میکنه. بسیار عالی. اوکی. این رو در ماتریکس هم البته گفتن، در لایو ماتریکسی که ما رفتیم با آگاهی های بالا عنوان کردن که بعضی از افراد با بکار بردن کلمات تحریک‌آمیز ثروتمند میشید، ارتقا پیدا میکنید، رشد میکنید، میان پکیج هایی رو درست میکنن، در دست آدم های دیگه قرار میدن و پول اونها رو میگیرن و این کار در واقع خودشون هم میدونن پکیج هایی که میفروشن اون کارایی لازم رو برای ثروتمند شدن یا موفقیت نداره. من تاکید میکنم تمام انسان‌هایی که امشب، روح‌هایی که امشب این سوال‌ها رو فرستادن، اگر ازشون بپرسین تا حالا یکی از این تکنیک‌ها رو امتحان کرده، ولی خیلی دلم میخواد ازشون بپرسین چند درصد موفقیت کسب کردن تا برای خودتون به عینه ثابت بشه که این هم یک ماتریکس و یک سوء استفاده است. درست. چون کسی که قرار باشه پولدار شه خب پولدار میشه. چه لزومی داره که این همه بخواد علم یاد بگیره، هزینه کنه؟ اون کارش رو درست انجام میده، مهارتش یا استعدادش رو درست عرضه میکنه و اون روزی که قراره بهش برسه میرسه. دیگه چیز دیگه ای وجود نداره. درسته. بعضی از افراد اعتقاد دارن در بازار اگر دروغ نگن به عبارتی میشه گفتش که مشتریشون از دست میدن یا کارشون در چرخه درست قرار نمیگیره و پولدار نمیشن. آیا درسته ما در کسب روزی الزاماً در جایی که همه دروغ میگن ما هم دروغ بگیم؟ ارزش‌های خودتون رو ببینید. آیا به هر قیمتی پول در آوردن ارزشه؟ و شاید یک نفر بگه بله من دوست دارم به هر قیمتی پول دارشم، بدونه که مسیرش رو داره اشتباه میره و عواقب خیلی زیادی داره. چند تا از این عواقبش رو بگید. عدم احساس امنیت، نارضایتی، نداشتن آرامش و یکی از مثالاشو که خودتون گفتین، بعد پول رو به دست میاره و حتی جرأت خرج کردنش رو نداره که شما بهش میگید خسیس. درسته. و دیدید افرادی رو که چقدر با خوشحالی برای خودشون و دیگران پول خرج میکنن؟ اینها آدمایی هستند که بهترین استفاده رو از اون لحظه و از اون پولشون میکنن، هر چقدر که باشه. و یکی از چیزهایی که ممکنه براشون اگر قرار بوده این فرد در 50 سالگی پول داشته، یکی از تکنیکایی که درآوردن پول رو به جلو میندازه این که درست پول خرج کنه. درست خرج کنه، نه ول خرجی. به جا و با عشق. حالا اینجا البته لایف شخصی نیست اما عمومیه، ولی من فقط نکته برای خودم، من برای هزینه کردم برای خودم، خانوادم و عزیزانی که در اطرافم بهشون عشریه میدم، حالا کمک مالی میکنم، نیازمندانی که در اطرافم میشناسم، اصلا به اون پولی که میدم فکر نمیکنم، چون میگم این بخش روزی اون افراد بوده و من هزینه میکنم و اصلا خساستی درون وجود من برای اینکه این پول از بخش درآمدی من کم میشه وجود نداره. آیا این ولخرجیه یا اون هزینه درسته؟ یک نکته بهتون بگم، ولخرجی کردن یعنی این که شما بدون این که برنامه ریزی داشته باشید یک جا خیلی هزینه کنید. و یک نکته مهم دیگه که قبلا هم تکرار کردم، اگر یک فرد قرار باشه به ثروتی برسه، چون ظرف وجودش بزرگ شده ممکنه که این پول زودتر بهش برسه، لازم نباشه راه رو طولانی بره. این به کوتاه شدن مسیر شما به رسیدن روزی بیشتر اگر در طرح الهیتون باشه کمک میکنه، وگرنه حتی همین کمک کردنتون اون حس رضایت از خود و خوشحالی که بهتون میده باعث میشه که از زندگیتون بیشتر لذت ببرید. درسته. حالا این سوال باز تکراری، آیا رسیدن موفقیت راههای آسونی داره؟ همونجوری که فرمودید
بعضی از ارواح حتی با داشتن سواد کم اما با راههای آسان به ثروت میرسن که اونها همونجور که فرمودید در طرح الهیشونه. اصلا آسان و سختی وجود آها. نداره. ذهن شما چیزی که باید براش تلاش کنه اسمشو میذاره سخت، چیزی رو که باید کمتر تلاش کنه میذاره آسون. ولی وقتی یه چیزی تو طرح الهی شما هست، خدا که نمیخواسته با یک چیز آزمایشتون کنه که نتونید انجام بدید که سخت و آسون اسم میذارید. درسته. پس هر انسانی برای رسیدن به اون چیزی که در حتی طرح الهیش هم باشه با تلاشش رو انجام بده. یعنی فقط تو خونه بشینه اون طرح الهی اجرا نمیشه. یعنی همون چیزی که جمله‌ای که به خداوند منسوب میشه، از تو حرکت از من برکت. شما 2 نفر رو در نظر بگیرید. یک نفر که برای خوندن یک درس خیلی تلاش میکنه و یک نفر که تلاش نمیکنه. معلم نمیگه به خاطر اینکه من معلمم باید به هر دوشون یک نمره بدم، مگر اینکه آدمی باشه که عدالت رو پیشه نکنه و یکی از صفات خداوند عادل بودنه. درسته. آیا این امکان وجود داره روزی همه انسان‌ها در رفاه کنار هم زندگی کنن؟ یا طرح الهی زمین اینه که بعضی از انسان‌ها فقیر یا در درجات مختلف ثروت باشن؟ همه چیز درجات مختلف داره. آیا امکان این وجود داره که همه دکترا داشته باشن؟ آیا امکان این وجود داره که همه بتونن اون حد اکثرهایی رو که میخوان به دست بیارن؟ اصلا چون طرح‌ها فرق میکنه این ممکن نیست، اما ممکنه انسان‌ها از جایگاهشون روزی راضی باشند. یعنی به یک آگاهی برسن که اگر بفهمن چون طرح الهیشون این بوده الان این جایگاهو دارن. یعنی من اگر به عنوان یک کارگر ساده هستم یا یک نفر به عنوان یک حالا شرایط پیشرفته تری وجود داره. حالا کشورهایی که حالا این سال البته نیست، من الان تو ذهنم اومد بعضی از کشورها حالت اگه اشتباه نکنم سوسیالیست بهشون میگن، کشورهایی که عدالت اجتماعی رعایت میکنن، یعنی مالیات بیشتری از ثروتمندان میگیرن و بخش زیادی از این مالیات رو در رفاه اجتماعی آدمها استفاده میکنن و تقریبا یکسانسازی درآمد در کشورهایی مثل هلند، آلمان و خیلی از کشورهای اروپایی وجود داره. همه تقریبا تو یک سطح درآمدی هستن. حالا با اشتباه میکنن چون یک نفر بیشتر سعی کرده، تلاش کرده، یک نفر کمتر. یعنی یک کشور امپریالیستی مثل امریکا اون یعنی اینکه بله هر کس نسبت به تلاشش باید برداشت داشته باشه. قرار نیست شما کار کنی بدون اینکه رضایت داشته باشید دیگران از دسترنجت استفاده کنن و این چون اجبار وجود داره اشتباهه. باعث میشه یک عده اصلا اون حدی رو که باید تلاش نکنن. آره هستن افرادی که تو اون کشورها کار میکنن و از دولت حقوق میگیرن و حالا یک درآمد جزئی دارن. شما خودتون راضی هستید که خیلی تلاش کنید، خیلی علم داشته باشید، جدا از اون چیزی که دارید میبخشید همیشه این درآمد رو پرداخت کنید؟ نه من اگه بخوام درآمد پرداخت نمیبینید؟ من اگه بخوام درآمد پرداخت کنم دوست دارم به آدم‌هایی پرداخت کنم که فرض مثلا نیازمندن و توانایی کار کردن ندارن و در شرایطی هستن که به اونها این پول ممکنه برسه و این رفاه اجتماعی، ولی اونایی که شاید توانایی کار کردن دارن و کار نمیکنن این رو شاید شما کار کنید و ایشون مصرف کنه. نه دقیقاً همینه. شما اگر خودتون هم به خیلی از سوالهایی که پرسیدید دقیق فکر کنید، فطرت الهی تو خودتون رو هدایت میکنه که کدوم درسته کدوم اشتباه. و چون من امشب قول دادم تمام سوالها رو جواب بدم، اینها رو جواب میدم، وگرنه خیلی از این سوالها خودتون میتونید پاسخش رو بدید. بله من صرفا جهت اینکه بزرگواری کردید و پاسخ میدید سوالها رو کوتاه میپرسم. حالا سوال نمیدونم باز حالا اگر فکر میکنید توی سوالهای قبل جواب داده شده، من چون سوالها رو میخونم، چرا بعضی از آدم‌ها درآمد ثابت ندارن و همش مقطعی درآمد دارن و به یک ثبات و یک رنج مشخصی از درآمد نمیرسن؟ آیا اینها هم به اون طرح الهیه یا به اون تلاش نکردنشون برای رسیدن به
اون درآمد ثابت هست. یا استعدادشون رو پیدا نکردن و اشتباه دارن تلاش میکنن، یا در طرحشون نیست. درسته. من یک فرمولی برای موفقیت به دست آوردم و اون رو با شما پیامبر عظیم الشان در میون میذارم، شما هم بفرمایید اگر این فرمول اشتباهی درش وجود داره، چون فرمولیه برای کشف رسالت شغلی. چون ما هر لحظه که در زمین زندگی میکنیم رسالت داریم، یعنی من یک مرد خوب باشم، یک همکار خوب باشم، یک پدر خوب باشم، اینو میشه زندگی رسالتی ما در همون لحظه چیزی به که من دارم میگم طرح الهی، شما میگید رسالت. آره همون طرح الهی، اون رسالت. چیزی که من میگم اینه، میگم موفقیت حاصل تمرکز در انجام دادن کاریه و تمرکز در انجام دادن کاری حاصل علاقه‌مند بودن در انجام اون کاره و علاقه از عشق میاد. پس اگر ما کاری رو با عشق و علاقه انجام بدیم، اون کار رو با کیفیت خوب انجام میدیم، خدماتی ارائه میدیم که مردم از اون خدمات ما بهره مند میشن و در واقع ما هم بهره مند میکنیم مردم رو از خدماتمون، هم از بهایی که اونها پرداخت میکنن به ما با رضایت قلبی ما به سمت کسب موفقیت‌های مالی میریم. و این حتی ممکنه شما رو به مسیری سوق بده که یک چیز منحصر به فرد برای خودتون به وجود بیارید که به سمت درآمدهای مالی عالی شما رو پیشرفت بده. این اون چیزیه که اون گوهر وجودتون رو هویدا میکنه. مثلا شرکت‌های بزرگ دنیا که برندهای خاص رو در واقع به وجود آوردن، شرکت‌های ماشین سازی، شرکت‌های بزرگ، میگن امضای خودتون پای کار خودتونه. درسته. ما اتفاقا یک لایو با شرکت بنز داشتیم، میگفت که رئیس کارخونه بنز از ابتدا به ماشین بسیار علاقه داشته و برای همین پایه‌گذار شرکت بزرگی مثل بنز شده و الان هم خب جزو برندهای معروف و معتبر صدر اول دنیاست. دقیقاً. پس اینجا متوجه شدیم که رسالت شغلی و کشف رسالت شغلی میتونه برای رسیدن ما به اون بخش مالی کمک کنه. دقیقاً. اما یه موضوعی وجود داره. همینجا من این رو عنوان میکنم که بعضی از افراد برای رسیدن به رسالتشون، چیزی که من در مشاوره هام و در حال صحبت هام متوجه شدم اینه که به پول فکر میکنن و فکر میکنن باید کاری رو پیدا کنن که با اون کاره به پول برسن. اما من برعکسشو میگم، کاری رو پیدا کن که دوستش داری و چون دوستش داری اون کار تو رو به پول میرسونه. دقیقاً همینه. گفتم گوهر وجودتون هویدا میشه و میشید منحصر به فرد. خب حالا مسئله بعدی، بعضی ها موفقیت های مالی رو بخش عمده ایشو، حالا بعضی ها میگن 90%، بعضی ها بالاتر میگن 90% رسیدن به موفقیت های مالی بر فرض مثال متافیزیکی، 10% فیزیکی. آیا چنین چیزی وجود داره؟ گفتم راه های مختلفی هست. این یکی از اون راه هاست که برای اون بعضی ها جواب میده. گفته شده که اگر انسان ها در ارتعاش‌های بالا قرار بگیرن، یعنی سطح فرکانسشون رو، ارتعاششون رو با افکار مثبت، ایده‌های، البته اینو پاسخ دادید، این باعث کسب درآمدهای عالی برای ما میشه، مالی برای ما میشه، مالی و عالی بهتر بگیم. همون قضیه طرح الهی رو یادآوری میکنم. درسته. حالا یه موضوعی که برای من البته اتفاق افتاده، وقتی در یک خانواده شما زندگی میکنید، بعضی از افراد مداماً دنبال کسب ثروتن، اما به این فکر نمیکنن که آیا این رضایتمندی در خانواده هم وجود داره، یعنی همسر، بچه ها، خانواده با این آدم هم فرکانس هستن یا نه. چیزی که من پی بردم اینه وقتی خانواده با هم فرکانس باشن، اون رضایتمندی خانواده از هم و تلاشی که خانواده با هم انجام میدن باعث میشه شخص اول خانواده در کسب موفقیت با سرعت بیشتری حرکت کنه. میشید مثل یک فلش که چون همراستا هستید همه به سوی هدف پیش میرید. حالا یک نفر که مسئولیت شغلی بیشتری داره، مالیش رو به عهده میگیره و عاطفی
و همدلی رو هم همه با هم پیش میبرن و 100% چون هم فرکانس هستن خیلی راحت تر تو مسیر حرکت میکنن و میتونن حتی درآمد، چون هر کسی یک روزی داره، بچه شما هم تو اون خونه روزی داره. یک مثال براتون میزنم، از کسایی که بچه هاشون رو عروس و داماد کردن بپرسید، وقتی که بچه هاشون تو خونه بودن درآمدشون بیشتر بوده. هر بچه‌ای که میره روزیشو با خودش میبره. پس اگر شما بتونید این همدلی و هممسیری رو ایجاد کنید، بله 100% روزی اونها هم با شما هم مسیر میشه و در مسیر مالی هم موفق تر میشید. درسته. خیلی هم عالی، خیلی هم عالی. یک چیزی که من در کلاس هم تدریس میکنم اینه: کسب روزی و ثروتمند شدن متعلق به چاکرای ریشه است، ابعاد زمینی و انسانی ما. اما چون باید در چاکراهای ما تعادل باشه، چاکرای ریشه با چاکرای 7، چاکرای معنوی ما ارتباط داره. برای همین همونجوری که بالاتر هم شما فرمودید، بخشش از مال یعنی قوی کردن چاکرای 7، یعنی بخش معنوی. و اینجا بخش معنوی ما که فعال میشه، بخش مادی ما هم قوی میشه. پس این ارتباط درسته که افرادی که از مالشون میبخشن چاکرا ریشهشون رو قوی میکنن. اینجا یک نکته بهتون بگم، بخشش از مال بیشتر به چاکراه 1 برمیگرده. نقطه مقابلش خست. شما اگر ببینید کسی خسیسه میگید تو چاکراه 1 مشکل داره، درسته؟ بله. بخشش هم باعث میشه چاکراه 1 و در راستای اون چاکراه 7 تقویت بشه. خب بله، وقتی ما بخشی از مالمون رو به یک سری آدم‌های نیازمند میبخشیم و احساس شادی و رضایت رو در چشمان اون آدم‌ها میبینیم، این اتفاق باعث میشه ما هم از لحاظ معنوی یک حس خوب رو دریافت کنیم و این باعث تقویت چاکرا 7 هم میشه. بله درسته. یک موضوعی وجود داره، اینه که و یک نکته، چون توی این قضیه شما همیشه قلب رو یک چاکراه واسطه میدونید. بله. حتی اگر این بخشش باشه ولی رنجشی یا مسئله‌ای در قلب باشه، نمیتونه اون تعادل معنوی رو براتون ایجاد کنه. پس در این مسیر به چاکرای واسطه هم خیلی دقت کنید. حالا اینجا یه نکته که من خیلی باهاش مسئله دارم و البته توضیحاتی رو برای شاگردانم دارم، اینه که آیا بخشش باید با دلسوزی باشه یا بدون دلسوزی و اثر دلسوزی خوبه یا بده؟ کارمای منفی داره. چرا دلسوزی کارمای منفی داره؟ چون همه شاگردانم به من میگن، البته من پاسخهای خودم رو دارم، اما پاسخ شما بزرگوار رو هم میخوام بدونم. دلسوزی یعنی این که از شرایطی که داری من برات ناراحتم. شما از کجا میدونید طرح الهی اون چی بوده؟ یعنی میخواید تو کار کائنات و خدا دخالت کنید؟ پس من فقط وظیفه دارم در اون لحظه به اون شخص به عنوان یک گیرنده محبت یا گیرنده اون چیزی که من دارم بهش اهدا میکنم، اون رو اهدا کنم و بذارمش در طرح الهی خودش باشه و برگردم بدون دلسوزی. اصلا شاید اون فرد لازم باشه یک فقر رو تجربه کنه به خاطر اینکه فقط یه درس بگیره. شما بعضی وقتا با دلسوزی به اون کمک میکنید، نمیذارید حتی تو اون فقر بمونه تا به اون رشد معنوی برسه. وقتی دلسوزی سراغتون میاد، اگر نمیتونید دلسوزی رو از بین ببرید کمک نکنید. یک نشونه اینه که اون فرد هنوز وقت دریافت کمک بهش نرسیده. بس هرگز با دلسوزی به کسی کمک نکنید. بله. بسیار هم عالی. من یه سوالی دارم، البته این سوال رو من در کلاس هم گاهی اوقات پاسخ میدم، اما دوست دارم پاسخ شما رو هم بشنوم. من میگم بعضی از افراد فقیر به دنیا میان تا درجه شعور و فهم و معرفت و انسانی آدمهای ثروتمند رو بسنجن. یعنی اینکه این فقیره در مسیر من قرار میگیره که روح من و اون طرحی که من دارم ببینم میتونم تو اون لحظه اون آدم رو بهش کمک کنم، البته بدون دلسوزی، یا نه، و اگر کمک میتونم بکنم و آرام از کنار اون میگذرم، این مسئله میتونه برای من کارمای منفی داشته باشه. 100% همینطور که گفتم.
یک بخش از درآمدت رو اگر به دیگران اختصاص بدی توی هر رده مالی، وظیفه انسانی توه. اینجا هم همین قضیه است. خیلی هم عالی. یک واژه‌ای در روی زمین به عنوان برکت وجود داره. بعضی از افراد اعتقاد دارن پولی که به زندگیشون وارد میشه برکت داره. یعنی حالا میشه گفت انگار من 10,000 تومان میاد تو حسابم و این 10,000 تومان انگار به اندازه 100,000 تومان تو زندگی من برکت داره. بعضیا میگن 100,000 تومان میاد تو زندگی من، نمیفهمم مثلا این پول بی برکت بود رفت. این واژه برکت یعنی چی از نگاه شما؟ و آیا چنین چیزی اصلا وجود داره؟ بله، این که شما پول رو در مسیر خوشحالی مصرف کنید یا در مسیر یک اتفاق ناگوار، یا مثلا این که مثالتون رو اینجا کامل کنم، مثلا افرادی که پولشون رو برای روز مبادا پسنداز میکنند دارن به عبارتی یک شرایط سخت رو برای خودشون فرا میخونن که این پول فقط در اون شرایط ناگوار خرج بشه. اگر شما پولتون رو با خوشحالی برای لحظه حال خودتون خرج کنید، یعنی اینکه برکتش به شما رسیده. اما اگر رفتاری داشته باشید که همش یک مشکلی براتون پیش بیاد و شما مجبور شید اون پول رو خرج کنید بدون اینکه رضایت قلبی داشته باشید، یا حتی خرج کنید برای روزمره بدون اینکه رضایت قلبی داشته باشید، این یک تعبیر برکت یا برکت نداشتنه. داشتن یا نداشتن، داشتنش با خوشحالی خرج کردن، نداشتنش با عناد خرج کردن. حتی شاید اون داشتن کم باشه ولی شما با خوشحالی خرجش کنید. من این رو تجربه کردم. من موقعی که از پولم هزینه میکنم و خرج میکنم دوست دارم که حس خوب داشته باشم و به قانون جاری شدن اعتقاد دارم. چون اگر جلوی آب رو بگیری و اجازه ندی که آب جاری بشه، آب دوباره نمیتونه اضافه بشه. باید اجازه بدی این رودخانه زندگی جاری شدن رو داشته باشه و به شکلی صحیح در مسیر خودش ادامه بده و بره. و آب اگر یک جا بمونه میگنده. بله، باید به صورت صحیح و برای رضایتمندی خودت، خانوادت و عزیزانت این پول رو در جریان چرخه هزینه ها قرار بدی تا دوباره این چرخه برگرده. و بعضی ها من دیدم که این چرخه رو جرأت هزینه کردن رو ندارن. آره نیت داریم شاید دوباره اتفاقی بیفته. یک نکته بهتون بگم. سؤالهای مالی انسانها خیلی زیاده. اما اگر بپذیرند که طبق استعدادشون و شرایطشون یک درآمد خاصی دارند و اگر بپذیرند که این یک قانون بوده که قبول کردن و اومدن روی زمین، هیچ سوالی نمیمونه. چون همه نشانه ها در اطراف شما هست که الان با خوشحالی دارید در مسیر حرکت میکنید، این تایید بر درستی مسیرتونه، یا با عناد، ناراحتی یا سختی دارید میرید که این نشون میده یا طرح الهیتون رو نپذیرفتید یا مسیر اشتباه رو دارید میرید. کل قوانینی که روی زمین جاریه از این مستثنا نیست و مادیات و پول یکی از چیزهای مهم روی زمینه. همینطور که یک چیز خیلی مهمتر سلامتیه. و جالب اینه که انقدر نیاز برای شما در زمین به وجود اومده برای داشتن ثروت که همه مرتب فقط به این فکر میکنن چطور ما پولدار بشیم. بله. ولی به این فکر نمیکنن چطور سلامت باشیم، چطور خانواده خوب داشته باشیم، چطور از سلامتی مراقبت کنم، چطور از خانواده‌ام مراقبت کنم، چطور سپاسگزار داشته هایی که چطور دارم، بهای اون علمی رو که به من رسیده پرداخت کنم، چطور به دیگران خدمت کنم. و فقط با تبلیغاتی که شده و با چیزهایی که میشنوید، اگر اطرافتون رو نگاه کنید همه فقط رفتید دنبال پول در آوردن. و تا وقتی که یک انسان فقط به این بعد فکر کنه، به اون آگاهی لازم برای رسیدن به هدف الهی و ارتقا و رشد خودش نمیرسه. پس ما باید جنبه‌های دیگه زندگی رو هم کاملا مد نظر داشته باشیم. همه چیز پول نیست. مگر پول... اومدید زمین که فقط پول دار شید؟ چقدر طرح الهی دیگه همین الان خودتون میتونید برای اومدن رو زمین فقط برای شخص خودتون نام ببرید.
خب 100%. اما خب این رو هم غافل نشیم که پول لازمه زندگی زمینیه بله، و اون هر کسی رو، و این رو هم نفی نمی کنیم که هر کسی روزی داره. ولی اون رضایتمندی از اون روزی برمیگرده به خودت. یعنی که من الان در زندگی که دارم و خب قطعا یک سقفی بالای سرم دارم، یک کاری دارم، یه درآمدی دارم و خیلی ها حتی به من برمیگردن میگن که تو با داشتن این همه علم و دانش چرا مثل بقیه اساتید پولدار نشدی؟ مثلا ماشینت مثلا اینجوری نیست، خونت آنجوری نیست. اما من از اینکه دارم اطلاعاتی رو در اختیار مردم میذارم و طرح الهی خودم رو انتخاب کردم که آگاهی دادم به مردم باشه، رضایت دارم از زندگیم. و دقیقا همینطور که گفتم، شاید شما در این بره دارید این مقدار مال رو تجربه میکنید، شاید در آینده بیشتر یا کمتر بشه. بسیار عالی. حالا سوالای ثروت 25 تا دیگه مونده، اما جسارتا من نمیدونم اجازه دارم بپرسم یا نه. من اون توضیح کلی رو که دادم، یعنی اینکه سوالهای شما در این بخش تموم بشه، چون چیزی فراتر از این توضیحاتی که دادم و سوالهایی که پرسیدین وجود نداره. 1-2 تا سوال من تو این سوالا میگردم پیدا میکنم، همه رو نمیپرسم. چند تا سوال دیگه و از خدمت شما با کسب اجازه که شما اگر به ما میدید مرخص میشیم. اینو نمیپرسم. آیا خوشحالی، شادی و حس خوب در مسیر درآمد با افزایش درآمد میشه؟ که اون هم فرمودید رضایتمندی از موقعیت. خدمت شما عرض کنم که بهترین مسیر که همیشه در راه موفقیت مالی باشیم و از مسیر خارج نشیم چیه؟ یعنی چه احساسهایی رو ما در مسیرمون داشته باشیم که اون مسیر درست رو به جلوی همیشه باشه؟ چون گفتید 1-2 تا سوال دیگه میپرسم جواب میدم، ولی جواب این رو قبلا دادم. اونایی که جواب دادید لطفاً اجازه بدید ما سوالهای بعدی رو بپرسیم. اگر اونجوری جواب دادید دوستان میرن دوباره لایو رو نگاه میکنن، یعنی این پست رو نگاه میکنن. فقط به طرح الهیتون دقت کنید. درسته، طرح الهیتون دقت کنید. حالا این البته سوال پرسیده نشده این موضوع، حالا قطعا میگم. آیا ذکر، ببینید ذکر، مانترا یا مراقبه خاصی وجود داره که ما اصلا در مسیر موفقیت حالا ذکر بگیم، یه چه میدونم مانترایی بگیم، یک گفتم به شهودتون اطمینان کنید، اگر لازم باشه بگید، به دلتون میاد، با قلبتون درکش میکنید و انجام میدید و نتیجه میگیرید. باز همچون یک چیز شخصیه به شما میگم نه، وجود نداره. اما این نه من به معنی 100% نیست. ممکنه برای بعضی افراد بیاد، انجام بدن و نتیجه بگیرن. البته خب تو یکی از آگاهی ها یه واژه‌ای گفت میتونید همتون بگید من غنی هستم، من غنی هستم، که البته این من غنی هستم فکر میکنم اون واژه ثروتمند هستم میتونه غنی بودن از ثروت مالی، ثروت زندگی و خیلی غنی در اصل به معنی بی‌نیازه. پس اونجا که وقتی اون واژه رو به ما گفت که همه میتونن بگم من غنی هستم، یعنی من بی‌نیاز هستم از همه چیزی که در زمین وجود داره. من بی‌نیازم از چیزهایی که باید به زور برای به دست آوردنش تلاش کنم و اون چیزی که قرار باشه به من برسه 100% به من میرسه. آیا عبادت کردن هم در مسیر رسیدن به حالا موفقیت های مالی تاثیرگذار هست؟ حالا هر عبادتی در هر مکتبی مذهبی یا هر دینی. آدم های بیدینی ندید که پول دارن؟ آدم های بادینی ندیدید که بی پولند؟ آره. این یک مسیره. پس فقط تلاش و استعدادتون هست. اما بعضی ها چون باور ایجاد میکنن باعث میشه که اون باوره اونها رو به جلو به سمت هدفشون برونه و تلاش بیشتری کنن. درست. این سوال رو البته من نپرسیدم، واقعا پرسیدن، ما فکر نکنید تبلیغی کلاس منه. نه، من اصلا هیچ کاری با اومدن شاگردانم به کلاسم ندارم، چون شاگردان من طرح الهیشونه و در این کلاس ها حضور پیدا میکنم. اما واقعا کسی پرسیده آیا با هیپنوتیزم یا انرژی درمانی ما میتونیم راههای کسب ثروت رو درون خودمون ایجاد کنیم؟ البته خب با هیپنوتیزم باورسازی میشه، ولی باز هم
میتونید طرح الهیتون رو ببینید ولی نمیتونید ثروت سازی کنید. درسته. طرح الهی رو بس میشه در هیپنوتیزم یا اینو انرژی پیدا کرد. همون آسون کردن نمیشه براتون. درسته. حالا این سوال من البته پرسیده شده و فکر کنم جدید باشه، البته ببخشید. آیا کسب ثروت علاقه روحه یا علاقه جسمه؟ چون ما میدونیم هم روح انتخاب میکنه هم جسم در زمین. انتخاب روحه. انتخاب روحه، اما لذت‌هاشو جسم میبره. اومده در قالب، چون این دنیا دنیای مادیه، اومده با جسم زمینی اونو تجربه کنه. بعضی ها راجع به گوش کردن به یک سری فایل ها، حالا فایل هایی از سابلیمینال یا فایل های کسب ثروت، پرسیدن آیا این فایل ها هم به ثروتمند شدن ما کمک میکنه؟ از همون چیزهایی که گفتم اگر اومدن بهتون گفتن رایگان بهت میدم قبول کنید. در انتها کارهای اشتباهی که باعث میشه ما از مسیر موفقیت دور بشیم. موفقیت رو چه معنی میکنید؟ موفقیت مالی، موفقیت زندگی. این که شما میگید کارهای اشتباه، قشنگ خودتون میدونید که آیا تلاش کردید یا نکردید، آیا نیتتون خوب بوده یا نبوده، درسته. آیا علم لازم رو به دست آوردید یا نیاوردید و گاهی که لازمه از تجربه دیگران مشورت بگیرید اون رو لحاظ کردید یا نه. درست نقطه نهایی که گفتم میشه منفی ها و این که شما رو از موفقیت باز میداره. برای عزیزان البته نکته‌ای، درسی که جمع‌بندی کنه و اون چیزی که شما خودتون صلاح میدونید در این لحظه بهشون گفته بشه رو خودتون در چند نکته جمع‌بندی کنید، به عزیزان بگید که ما با این دوستان محترمی که حالا بعدها هر کسی این پست رو میبینه بعد از یک جمع‌بندی خوب یک خداحافظی داشته باشیم با عزیزان. این که حتی راجع به خود من گفتن من از خدا این رو خواستم که قوی ترین، ثروتمندترین فرد روی زمین باشم، این یک اشتباهی که به شما گفتن. خداوند خواسته در طرح الهی من به شماها نشون بده که اگر روزی یک فرد باشه هیچ محدودیتی وجود نداره و من در راستای طرح الهی خودم به این ثروت و این قدرت دست پیدا کردم و ممکن بود در جای دیگه من پیام رسانی باشم که از نظر مالی هیچ دستاوردی نداشته. پس این هم طرح الهی بوده، نخواسته من روی زمین. یک پیامبری مثل مسیح طرح الهیش شفا و درمان بوده. دم مسیحایی اصلا بین شما این زبان زده و حتی ثروت من رو شما میگید من خواستم. آیا میشد من خواسته باشم و اگر خدا نخواد اینها رو داشته باشم؟ قطعاً که در طرح الهی شما بوده که شما یک پیامبر ثروتمند باشید. و خداوند میخواست اینجا نشون بده که میتونه همه چیز رو در اختیارتون قرار بده و سخت ترین امتحان دنیا رو از من گرفت. یعنی تمام قدرت ها رو در اختیار من قرار داد و خیلی سخت بود که من اون لحظه خدا رو فراموش نکنم و خودم ادعای خدایی نکنم. مثل فرعون هایی که در مصر بود و ادعای خدایی میکردن. بله. بسیار این چیزی بود که میخواستم بهتون بگم و این ثروت من همونطور که به شما گفتم امتحان الهی من بود. و قطعاً یک شعری که فکر میکنم حضرت نظامی از شما گفته، میگه ملک سلیمان مطلب کان بجاست، ملک همان است سلیمان کجاست. یعنی شما هم به عنوان یک جریان انرژی زمینی، یک بازه زمینی در زمین بودید و اگر قرار بود ثروت رو تجربه کنید هیچ محدودیتی نداشت که تو عصر خودتون به این قدرت ها و ثروت ها دست پیدا کنید. همینطور که الان اگر نگاه کنید افرادی رو میبینید که ثروتی افسانه ای دارن، ولی خب قطعا این ثروت رو اگر درست استفاده نکنن طرح الهیشون رو ناقص میذارن و بعد از مرگشون ثروت رو روی زمین میذارن. من میدونم چقدر این ثروت مسئولیت سنگینی داره.
درود بر شما، درود بر شما. من سپاسگزارم. البته با شما یک صحبت کوچک من دارم. من با شما بسیار بسیار یعنی خرسندم که در خدمت شما بودم، به اضافه مدیوم محترم خانم نغمه نعیمی وفا از اساتید خوب ریکی در شهر نیشابور که ایشون از مدیوم های بسیار قدرتمند، اساتید بسیار قدرتمند انرژی درمانی هستند. با شما خداحافظی میکنم.